بسم الله الرحمن الرحیم. خط حسن جمال مرء ان کان لعالم فاحسن. با عرض سلام خدمت عزیزان هنردوست، علاقمندان به هنر اصیل ایرانی و اسلامی خوشنویسی. خط نستعلیق را عزیزان ملاحظه کردن در جلسات گذشته از حروف الفبا به صورت کامل نوشتیم و توضیح دادیم و در ادامه اتصالات دو حرفی رو برای عزیزان تحریر کردیم. در ادامه این حروف در حرف ها که های جیمی معروفه تعدادی از حروف رو گفتیم و توضیح دادیم و به لطف و یاری خداوند در این جلسه ادامه این حروف رو خدمت عزیزان بازنویسی میکنیم. قبل از ورود به درس دوباره متذکر میشیم که عزیزان موقعی که نگاه میکنن به حرکات قلم سعی کنن با دقت نکات ظریف و دقیقی که فقط و فقط با نگاه کردن به حرکات نوک قلم میشود دریافت کرد رو به دقت ببینن و دریافت کنن و اون رموز و اون ظرافتی که در موقع نوشتن غیر قابل توضیح و توصیف فقط با نگاه کردن میشه دریافت کرد رو به دقت دریافت کنن. در جلسات گذشته اتصال حرف جیم رو به حرف عین برای عزیزان توضیح داده بودیم. در این جلسه از اتصال حرف جیم به حرف قاف خدمت عزیزان شروع میکنیم و بازنویسی. از نوع جیم کمانی شکل با زاویه تقریبی 40 الی 45 درجه و اتصالش به سر قافی که قدری به سمت پشت در حال دور گرفتنه. دقت کنن عزیزان، اگه خطی مماس کنیم در این قسمت ها برخورد به این دو ناحیه انجام میشه و در ادامه چرخش شبیه نیم بیضی برای این حرف به این صورت نوشته میشه. دهانه این حرف رو ما با مجموع 3 نقطه در ارتفاع 3 نقطه داریم. حرف بعدی اتصال حرف ها یا حرف جیم به حرف کاف هست. قسمت اول رو مثل حرف ها می نویسیم و در ادامه متصل می کنیم به حرف با. و سرکاف رو به این شکل متصل می کنیم. یک نقطه اوم 4 تا 6 نقطه فاصله حرف با می تواند باشه. همطور که گفتیم طول و عرض اینها 2 نقطه هستند. این اتصال رو به صورت کشیده و بلند هم دوستان می توانند به اختیار تحریر کنند. حرف بعدی اتصال حرف جیم یا ها به حرف لام هست. مثل حروف گذشته چون این حرف به صورت مفرد به لام وصل میشه از ضخامت تمام قلم در این زیر استفاده نمیشه و این ضخامت رو از نصف و یا 2/3 قلم استفاده میکنیم که اینجا 2/3 قلم براتون بنویسم. بیشتر
حرف لام رو ما در زیر این حرف داریم. دسته لام به این حالت تابدار و در ادامه متصل به حرکت نیم بیضی مایل به چپ، انتهاش مایل به راست، شروع مایل به چپ. در کل این نیم بیضی 30 درجه چرخش به سمت راست داره. مجموعه 3 نقطه رو هم این حرف در دهانه خودش قبول میکنه. اتصال حرف جیم به لام رو به صورت کشیده هم عزیزان میدونن بازنویسی کنن که یک فرم رو در اینجا براتون بنویسم. به این صورت با شیب تقریبی 2 نقطه و کشیده‌ای به طول 6 الی 8 نقطه. باز در ادامه نیم بیضی مایل به راست رو عزیزان به این صورت مرقوم میکنم. حرف بعدی اتصال حرف جیم به میم هست. عرض کردیم در ابتدا که اتصال حرف جیم اگر به میم باشه شکل سر ها و یا جیم دقیقاً به صورت های مفرد نوشته میشه. هیچ تغییری ما در شکل ابتدای سر جیم نداریم و به این صورت به پشت سر میم متصل میشه. این حرف هم مثل حرف‌های گذشته به صورت کشیده هم تحریر میشه. که برای عزیزان می نویسم، ملاحظه بفرمایید. آهسته می نویسم، لحظه به لحظه حرکت قلم رو عزیزان مشاهده کنند. صورت حرکت سریع هم میشه کشیده های خط نستعلیق رو با یه سرعت بیشتری نگارش کرد. تا 3 نقطه می شود شیب داشته باشه و 9 تا 11 نقطه هم کل این حرف رو می توانیم بلند بنویسیم. حرف بعدی اتصال سر جیم به واو هست. عزیزان دقت کنم، حرف واو دقیقاً زیر سر حرف جیم و برای زیبایی و سهولت بیشتر با 2/3 عرض قلم سر جیم و واو رو می‌نویسیم تا زیباتر بشه. دقت کنن عزیزان، اگر خطی رو مماس کردیم که همون خط زاویه 30 و 60 زاویه ثابت قلم گذاری بود، ملاحظه میکنن عزیزان که این 3 نقطه رو برخورد میکنه و همیشه حرف چو یا ه و واو به این شکل که در 3 نقطه با این خط مماس بشه نوشته میشه. حرف بعدی اتصال حرف جیم به حرف ها هست. های آخر به این صورت به این شکل هم نوشته میشه. هم به صورت های بسته متوازی الاضلاع شکل، هم به صورت های کمانی. در هر دو صورت این شکل صحیحه. اتصال کشیده های جیمی به های آخر.
که بین 9 تا 11 نقطه از اینجا تا اینجا و بین 2 تا 3 نقطه نویسنده مختاره که من الان بلندترش هم باز برای عزیزان می نویسم. از بالاتر شروع میشه به این شکل بلندتر شد. اینا 11 نقطه. و شیب هم صد تقریبی 3 نقطه. حرف بعدی که آخرین حرف از اتصالات حرف جیم هست، اتصال حرف جیم به حرف یا هست. گفتیم در صورتی که حرف یا در آخر قرار بگیره و حرف جیم بهش متصل بشه، حرف جیم یا حرف ها دقیقاً به صورت های مفرد نوشته میشه. در این قسمت بالا ما هیچ تغییری در حرف ها نداریم. به قسمت پشت و چرخش نیم بیضی مایل به راست حرف یا. عزیزان دقت کنن از مقابل این بنز یک عرض قلم و دهانه حرف یا 1.5 نقطه بیشتر یا کمتر باز و بسته تر نباشه و از قسمتی که به زیر خط میاد 1 نقطه از داخل و حدوداً 1.5 الی 2 نقطه از بیرون داشته باشه. این حرف هم مثل حروف دیگه به صورت اتصال به یا معکوس نوشته میشه به این صورت. یک بار دیگه تحلیل میکنم عزیزان، مواظب باشید. یک نقطه در اینجا و شکل ماهی آزاد. از این نقطه هم سمت بالا 1 نقطه رو به بالا میره. این حرف طول 9 تا 11 نقطه.
عزیزان خسته نباشن. امیدواریم که این درس رو هم مثل دروس گذشته به راحتی دریافت کرده باشید و به راحتی تمرین کنید و با تمرین و ممارست موفق بشید که خط زیبا و خوش رو انشاءالله نگارش کنید. تا برنامه دیگر و درس دیگر همه عزیزان رو به خداوند متعال میسپارم. خدا نگهدار.